دیدگاهی واقع بینانه نسبت به هوش مصنوعی. سلام، من عباس ترشیزی هستم. به کانال ما خوش آمدید. امیدوارم هر جا هستید سلامت باشید و اگر به دنیای هوش مصنوعی علاقه‌مند هستید لطفاً کانال ما رو دنبال کنید. خب این دومین ویدیو از هفته چهارم دوره هوش مصنوعی برای همه است که توسط پروفسور اندرو اینگ ارائه شده و در هفته چهارم قراره درباره هوش مصنوعی و جامعه صحبت کنیم. همونطور که میدونید هوش مصنوعی تأثیر عظیمی بر جامعه و زندگی بسیاری از افراد گذاشته است. بنابراین برای اینکه همه ما بتوانیم تصمیمات خوبی بگیریم بسیار مهمه که دیدگاهی واقع بینانه نسبت به هوش مصنوعی داشته باشیم. دیدگاهی که نه بیش از حد خوشبینانه باشد و نه بیش از حد بدبینانه. خب یک قانونی هست به نام قانون گلدیلکس یا قانون موی طلایی که تو خیلی از جاها استفاده میشه. اینجا ما میخوایم برای هوش مصنوعی استفاده کنیم. تو این قانون گفته میشه که همیشه باید اعتدال رو رعایت کرد. مثلا کاری انجام داد که نه زیاد سخت باشه و نه زیاد آسان. خب ببینید قانون برای هوش مصنوعی به چه صورت است. خب ما برای هوش مصنوعی یک دید خیلی خوشبینانه داریم و اون این است که هوش مصنوعی هر کاری رو میتونه انجام بده و با این وضع تو چند سال آینده ما باید با ربات‌های شرور مقابله کنیم که اونها در واقع میخوان انسان‌ها رو از بین ببرن و ما باید با این ربات‌های شرور مقابله کنیم. این دیدگاه خیلی خوشبینانه است نسبت به اینکه هوش مصنوعی میتونه هر کاری رو انجام بده. یک دیدگاه خیلی بدبینانه هم هست اینکه هوش مصنوعی نمیتونه هر چیزی رو انجام بده و اینکه این ذهنیت رو داشته باشیم که هر کاری بگیم نه هوش مصنوعی نمیتونه این کارو انجام بده و در واقع یک نوع زمستان هوش مصنوعی دوباره فرا برسه که قبلا هم داشتیم در دهه‌های گذشته. زمستان هوش مصنوعی که پس از اینکه فهمیدن هوش مصنوعی هر کاری نمیتونه انجام بده دید نسبتاً بدبینانه نسبت به اون به وجود آمد و در واقع زمستان هوش مصنوعی فرا رسید. این دید بدبینانش هست. و اما بهترین دیدی که میشه نسبت به هوش مصنوعی داشت این است که هوش مصنوعی نمیتونه هر کاری انجام بده اما میتونه صنایع رو متحول کنه و تو خیلی از جاها ما میتونیم از هوش مصنوعی استفاده کنیم که بتونیم خیلی از کارها رو خودکارسازی کنیم، پروداکتیویتی رو ببریم بالا و خیلی کارهایی که میشه در نهایت به نفع انسان‌ها باشه انجام داد. این سه تا دیدی است که نسبت به هوش مصنوعی هست و بهترین دید اون آخری است که یک دید متعادل برای هوش مصنوعی است. خب قبل از اینکه ادامه ویدیو رو ببینیم میخوام این نگاهی به سایت فروش فایل یا بهتر بگم سایت فروش کتابم بزنید. در این سایت فعلا من 30 کتاب برای فروش دارم که در آینده بر تعداد اونها قطعا افزوده خواهد شد. یک سری کتاب ها به صورت نوشته های خودم هست و یک سری کتاب به صورت ترجمه هست. اغلب کتاب هم موضوعش هوش مصنوعی هست و به صورت PDF هست. اگر مشاهده کنید میبینید که انواع موضوع ها رو سعی کردم پوشش بدم. برای مثال تاثیر هوش مصنوعی بر صنعت هسته‌ای یا آموزش کامل چت جی پی تی از مبتدی تا پیشرفته که ویدیوهاش هم در کانالمون موجود هست. کسب درآمد با هوش مصنوعی یا زبان برنامه‌نویسی C هست. آموزش زبان پایتون به کودکان هست و سایر موضوعات دیگر. من آدرس رو هم در توضیحات و هم در پایین ویدیو قرار میدم که بتونید به راحتی دسترسی پیدا کنید. امیدوارم که به سایت ما سر بزنید و اگر کتابی مناسب و مفیدتون بود تهیه بفرمایید. خب بریم سراغ ادامه ویدیو. خب یک سری محدودیت‌هایی در هوش مصنوعی وجود داره. یکی محدودیت‌های عملکردی است که تو ویدیوهای قبلی در موردش صحبت کردیم و یکی هم تفسیر پذیری هست. اینکه یک تصمیمی که هوش مصنوعی گرفته تفسیر پذیر باشه. خیلی وقتا ما می‌بینیم که هوش مصنوعی تصمیمی گرفته ولی نمیدونیم چرا و اینکه اون هوش مصنوعی به صورت یک جعبه سیاه هست و خبر نداریم که چی گذشته که این تصمیم رو گرفته. مثلا توی مسائل پزشکی این خیلی مهم است که تفسیر پذیر باشه اون تصمیمی که هوش مصنوعی گرفته. و اینجا هم گفته تفسیر پذیری سخته اما خیلی وقتا قابل انجام هست. برای مثال اینجا یک تصویر یک قفسه سینه است که بر اساس اون هوش مصنوعی گفته که قسمت سمت راست یک بیماری داره، مشکل داره و ما نمیدونیم که چطوری به این نتیجه رسیده. اما با توجه به اینکه اینجا یک هیت مپش هست، یعنی نقشه گرمایی که هوش مصنوعی برای اون انجام داده و می‌بینیم که این کار رو به صورت صحیح انجام داده و در قسمت سمت راست این تصویر این مشکل وجود داره و هوش مصنوعی به طور خیلی صحیح این کار رو انجام داده.
از دیگر محدودیت‌های هوش مصنوعی میشه به هوش مصنوعی سوگیری شده که از طریق اطلاعات سوگیری شده در واقع آموزش دیده و به طبع بر اساس اون اطلاعات که آموزش داده شده تصمیماتشو میگیره و ممکنه جاهایی تبعیض قائل بشه و عدالت رو برقرار نکنه. و یکی دیگه از محدودیت هوش مصنوعی حمله‌های خصمانه است که بر روی هوش مصنوعی انجام میشه، مخصوصا حمله‌هایی که آماده نمیخوان بر روی هوش مصنوعی تاثیر بذارن و هوش مصنوعی هم بعضی وقتها در این حملات آسیب‌پذیر هست. امیدوارم از این آموزش لذت کافی رو برده باشید. من عباس ترشیزی هستم، مدرس هوش مصنوعی. لطفاً لایک کنید، کامنت بگذارید تا ما بتونیم ویدیوهای بیشتری در خدمتتون باشیم. تا یک ویدیوی آموزشی دیگر، خدا نگهدار.